بسم الله الرحمن الرحیم. در منی روایات است که بعضی از افرادها یا بعضی از انسانها، بعضی از آدمها وقتی جهنم موره و جهنمی خو است لیکن سگ جهنم، یعنی سگ جهنم است و او کسانی است که پناه میخواهی به ذات پروردگار علم که انسان ای اعمال را و اعمال زشت را و اعمال پلید را انسان انجام بده. اگر تو کس را توهین کردی، اگر کس را تحقیر کردی، اگر کس را مسخره کردی، اگر کسی را مثال که طور پر گو کس بگی او وای بیچاره دخترش طلاق شد، دل زور شکسته کردی، یعنی اگر از عمل خو دل یگو کس تو شکسته کردی، از زبان خو یگو کس را دلش شکسته کردی و او طرف مقابل اگر گفت باشه ما تور د خدا هشتم، ما تور د پروردگار عالم هشتم و جواب از مو، یعنی جواب از ما در روز قیامت اینجا دیگه، یعنی از دل شکسته زو خدا بسیار زیاد ناراحت میشه و می انسان که سبب شده و شخص را دلش شکسته از طریق گفتم نیش زبان، توهین، تمسخر، مسخره، هر چی که تو میگی، اون نفر را خدا در روز محشر جهنمی که مونه سگ جهنم جور منشره، سگ جهنم. خب شما توخین آقا اسلام چقدر واقعا دینی مضبوط، دینی صحیح که میخواه هم در این دنیا معاشره گلزار شونه و گو کس حق نداره که گو کس دیگر توهین کنه، مورد تمسخر قرار بده، هم در او دنیا عذاب کراو منه که واقعا ترس بخوره که او مقامات الهی که تو میخوای انسان برسید از اون نرسیده، بلکه این روز تو سگ جوش ده، سگ جهنم. خدا مور حفظ کنه پروردگار عالم و ما علینا الا البلاغ.